چرا کودکم به مدرسه رفتن علاقه نداره؟ چرا هر روز صبح که قرار آماده بشه و بره سر درس و کلاس و مدرسه ما باید با هم کلی چالش‌های مختلف رو پشت سر بذاریم؟ اگر شما هم مثل خیلی از والدین دیگه این سوالات شده دغدغه‌های هر روزتون، این ویدیو قطعاً برای شماست. من در این ویدیو مهمترین و اصلی ترین دلایل عدم علاقه بچه ها رو به مدرسه مطرح می کنم که ممکنه شما تا حالا واقعا هیچ وقت بهش توجه نکرده باشید. و بعد از اون راهکارهای خیلی مهم و کاربردی رو براتون مطرح می کنم که میتونید با به کار بردن اونها و استفاده از اونها کلی علاقه و انگیزه به مدرسه رفتن رو در کودکتون بالا ببرید. پس آخر این ویدیو با من همراه باشید. بررسی ها نشون داده که 80% عدم علاقه بچه ها به مدرسه رفتن اول از همه برمیگرده به خود ما پدر و مادرها و بعد هم تا حدودی به معلم ها و خود مدرسه. و در مرحله دوم بزرگترین دلیلش برمیگرده به نداشتن انگیزه برای درس خوندن. در کودکان دبستانی اصلا هدف هنوز تعریف نشده و اکثر اونها به خاطر حرف پدر و مادر و بزرگتراشون هستش که مدرسه میرن. حالا بیایید بررسی کنیم ببینیم مشکلات اصلی بچه ها که اونها رو بی‌علاقه کرده نسبت به مدرسه رفتن چی میتونه باشه. من بچه ها رو به 3 گروه اصلی تقسیم میکنم. گروه اول بچه هایی هستن که به مدرسه رفتن علاقه دارن اما از انجام تکالیف و درس خوندن بیزار هستن. گروه دوم بچه هایی هستن که به خوندن و نوشتن علاقه دارن اما از رفتن و قرار گرفتن تو خود مدرسه بعدشون میاد. یک دسته سوم هم وجود داره، بچه هایی که از هر جفتشون بیزارن، یعنی نه علاقه به درس خوندن و تکلیف انجام دادن دارن و نه اصلا علاقه به مدرسه رفتن دارن. حالا بریم سراغ دسته اول، یعنی بچه هایی که به خود مدرسه علاقه داشتن اما از درس و تکلیف انجام دادن بیزارن. این بچه ها اغلب بچه های بازیگوش، برونگرا و اجتماعی هستن. حالا چطور بهشون کمک کنیم؟ چند تا راهکار وجود داره. راهکار اول، برای اونا هدف تعیین کنید و از تکنیک پیوند هدف موفقیت بهره ببرید. یعنی چی؟ یعنی اهداف رو کوتاه کوتاه و تقسیم شده به چند بخش استفاده کنید. مثل یک کتاب درسی، اون رو به چند قسمت تقسیم کنید و بعد انجام هر قسمت و تموم شدن هر قسمت رو یک هدف تعیین کنید. اینطوری بچه‌ها حوصله‌شون سر نمیره و با انجام هر قسمت خوشحال میشن از اینکه به موفقیت رسیدن و هدف رو به سرانجام رسوندن. دومین راهکار اینه که هرگز ارزش بازی کردن رو در ذهن بچه کوچیک نکنید. بچه‌ها تا زیر سن 10 سالگی ارزشمندترین چیزی که براشون وجود داره وقت گذروندن موقع بازی کردن هستش. پس هرچی شما بخواید بچه رو از بازی کردن دور کنید و منع کنید و به سمت درس خوندن سوقش بدید، در واقع نتیجه معکوس میذاره. به بازی کردنشون ارزش بذارید و برای بازی کردن هم وقت تعیین کنید. سومین راهکار این هستش که زمان بندی کنید، یعنی برای بازی کردن و درس خوندن زمان بندی کنید و برنامه‌ریزی انجام بدید. این بچه ها با برنامه‌ریزی بهتر میتونن کارهاشون رو پیش ببرن و از وقتشون استفاده مفید بکنن. راهکار چهارم این هستش که از اونجایی که این بچه ها اصلا نتیجه گرا نیستن، شما به جای تمرکز روی نمره و گرفتن نمره خاص، روی تلاششون تمرکز کنید. حتی کوچکترین تلاش اونا رو برای درس خوندن مورد تشویق و گرامی داشتن قرار بدید. اگر به نمره خاصی که مطلوب شما نیست نرسیدن، هرگز از تنبیه و سرزنش و ملامت کردن استفاده نکنید که برعکس جواب بسیار معکوسی بهتون میده. نکته پنجم اینه که این بچه ها به سختی مسئولیت پذیر میشن. بنابراین از نتیجه نگرفتن اصلا ناراحت نمیشن. لازمی که گاهی اوقات اونها رو بذاریم متوجه عواقب و پیامدهایی که درس نخوندنشون داشته بشن. مثل اینکه حتی ممکنه با افت تحصیلی مواجه بشن. اینجور مواقع صبوری کنید و از تنبیه و سرزنش دست بردارید.
چون همونطور که گفتم در مورد این بچه‌ها جواب معکوس میده. همین که اونها در معرض عواقب کاری که انجام دادن قرار بگیرن، بهترین نوع تجربه و پذیرش مسئولیتی هستش که در قبال درس نخوندنشون داشتن. دسته دوم میشدن بچه‌هایی که به درس و مشق علاقه داشتن و از شوق زیادی برای نوشتن و خوندن داشتن، اما از مدرسه رفتن بیزار بودن. قبل از اینکه بریم سراغ بررسی این گروه از بچه‌ها، اگر تا اینجای ویدیو لذت بردین، خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنید. دسته دوم بچه‌هایی بودن که به درس و مشق علاقه زیادی نشون میدادن، اما از مدرسه رفتن بیزار بودن. این بچه‌ها اغلب هوش خیلی بالایی دارن، شوق فراگیری در اونها خیلی زیاده و از رسیدن به موفقیت و هدفمند بودن خیلی خوشحال میشن. منتها مشکلی که دارن اینه که اغلب اعتماد به نفسشون نسبتاً پایینه. برای همین خیلی به والدین خودشون وابسته هستن. بنابراین سعی کنید که اعتماد به نفس رو در اونها بالا ببرید. هر چقدر که در خوندن و نوشتن مهارت به دست آوردن، اونها رو تشویق کنید. البته من یک ویدیو هم در مورد روش‌های افزایش اعتماد به نفس در بچه‌ها در داخل کانال قرار دادم که میتونید مراجعه کنید و خیلی مفید باشه در این زمینه براتون. نکته دوم این هستش که اگر فرزند شما خیلی طولانی مدت از رفتن به مدرسه سر باز بزنه و علاقه نشون نده، نباید خیلی راحت و سهلگیرانه از کنار این قضیه بگذرید. باید محیط مدرسه رو بررسی کنید و ببینید آیا علت اون در مدرسه وجود داره. گاهن سختگیری بیش از حد معلم یا وجود همسن و ساله و دوستایی که فرزندتون رو ممکنه موجب آزار و اذیت قرار بدن، یکی از بزرگترین دلایل عدم علاقه فرزند به مدرسه میتونه باشه. گروه سوم بچه‌هایی بودن که هم علاقه به مدرسه رفتن نداشتن و همین که کلاً از انجام تکالیف و دروسشون بیزار بودن. دو تا دلیل خیلی بزرگ در مورد این بچه‌ها میتونه وجود داشته باشه. یک، یا اصلاً هیچ گونه انگیزه و هدفی برای درس خوندن ندارن. دوم، والدین خیلی سختگیری داشتن که انقدر روی اونها فشار و استرس وارد کردن که از درس خوندن کلاً بیزار شدن. اگر شما جزو والدینی هستید که زیادی روی درس و مشق بچه‌تون سختگیری میکنید و به اونها فشار و استرس زیادی وارد میکنید، باید خیلی زود روش آموزشی خودتون رو تغییر بدید. چون کم کم با بزرگ شدن بچه دیگه فرزند شما ممکنه به مرحله‌ای برسه که کاملا جلوی شما بایسته و مخالفتش رو با درس خوندن علنا و بی‌پروا به شما اعلام کنه. پس سعی کنید در روش آموزشی خودتون اگر جزو دست والدین سختگیر هستین تغییر ایجاد کنید. حالا راهکار دوم چیه؟ باید بیایید تا میتونید روی ایجاد انگیزه و هدف در این بچه‌ها تلاش کنید. یعنی مهارت آموزی و مهارت پروری رو سرلوحه کار خودتون قرار بدید. حالا چطور؟ اول از همه شما باید بیاید استعداد فرزندتون رو در یکی از انواع هوش هشتگانه شناسایی کنید. چون وقتی که استعداد بچه در اون زمینه‌ای که علاقه‌مندی داره کشف بشه، انگیزه اون برای ادامه کار و انجام کارهای بیشتر زیادتر میشه. راهکار بعدی این هستش که اونها رو به انجام بازی‌های تحرکی و ورزشی تشویق کنید. فعالیت بدنی باعث میشه متابولیسم بدن این کودکان بالاتر بره و مقاومتش در برابر خستگی ناشی از حضور در مدرسه افزایش پیدا کنه. در واقع حضور منظم این بچه‌ها در فعالیت‌های ورزشی باعث ترشح غده هیپوتالاموس شده و هورمون‌های کنترل کننده استرس، فشار و حتی خواب در اونها بهتر تنظیم میشه. راهکار سوم اینه که اونها رو در معرض آموزش هنرهای تجسمی مثل نقاشی و مجسمه سازی یا موسیقی قرار بدید. در معرض قرار گرفتن این هنرها باعث میشه که روح اونها با آرامش و آسایش بهتری برسه و با آرامش بیشتری مشغول انجام تکالیف و بررسی دروسشون بشن. و در نهایت این که تعلیم و آموزش بچه‌ها در یک یا دو نوع از استعدادهای ذاتی اونها باعث بالا رفتن حس خودارزشی و اعتماد به نفس میشه.
این به نوبه خودش باعث میشه که کودک بر ترس‌های حضور در مدرسه یا خستگی‌های ناشی از درس خوندن غلبه کنه. دوستای خوبم، من در ویدیوی بعدی به طور کامل در مورد انواع هوش هشتگانه و طریقه استعدادیابی فرزندتون توضیح دادم که میتونید با توجه و مراجعه به اون ویدیو استعداد ذاتی کودک خودتون رو در زمینه منحصر به فردی که داره کشف کنید. اگر از این ویدیو لذت بردین، ویدیو رو لایک کنید و با سابسکرایب کردن و فشار دادن دکمه زنگوله در هر لحظه از انتشار ویدیوهای جدید مطلع بشید. مثل همیشه به امید داشتن روابطی قرین از شادی، همکاری و توازن بین والدین و فرزندان.